told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم به دریاچه یا استخر زیبای لاهیجان. خیلی ها توی کامنت بهم گفته بودن استخر دریاچه نیست. ما اومدیم پارت دومش رو براتون فیلم برداری بکنیم چون بازدیدهای خیلی خوبی خورد و کامنت های خیلی زیادی خورد، گفتن که از دریاچهش به صورت کامل براتون فیلم برداری نکردیم. امروز اومدیم با یه قسمت کاملتر از این دریاچه. امیدوارم که تا آخر ویدیو با من همراه باشید. حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، لایک یادتون نره و هر نظری که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید و اون زنگوله رو هم روی آل بذارید. پس بریم با هم دیگه این ویدیو زیبا رو ببینیم. خب دوستای عزیزم، ما الان داخل این دریاچه هستیم. من واقعا به مردم شهر لاهیجان احترام خاصی قائلم. خیلی ها توی کامنت ها بهم گفته بودن استخر دریاچه نیست. ما توی گوگل که سرچ کردیم اسمش واقعا لیک یعنی دریاچه بود. حالا دیگه مردم لاهیجان بهش میگن استخر، دیگه اون دیگه جای خود داره، ولی ما از این به بعد واسه توضیحات بیشترمون بهش میگیم دریاچه. بچه‌ها این دریاچه وسعت بسیار بزرگ و زیبایی داره. همونجور که توی پارت یک ویدیو بهتون گفته بودم، توی این پارت هم یه سری توضیحات میخوام بهتون بدم. اگه پارت یک رو ندیدید میتونید برید داخل دیسکریپشن ببینید، براتون میذارم. خیلی اون قسمت یکش هم بازدید خیلی خوبی داشت، واقعا دوست داشتید شما، بس به این فکر گفتم که پارت دومش هم براتون بسازم. بچه ما یه قولی که به شما داده بودیم واسه فیلمبرداری داخل شهر زیبای ماسوله هستش. اگه کسانی که واقعا علاقه دارن و دوست دارن ما برای ماسوله یه دونه لایک بذاریم، حتما داخل کامنت ها بهم بگن. حالا به غیر از این که ما ویدیوهاشو آماده میکنیم واسه ماسوله، یه لایو هم بزنیم. اگه دوست دارید داخل کامنت ها حتما برام بنویسید که اگه شد یه لایو هم داخل ماسوله براتون بذاریم. چون ما الان قسمت غربی این دریاچه هستیم. اینجا رو اگه نگاه کنید حالت یه بازارچه خیلی کوچیک درست کردن، یعنی حالت غرفه توری واسه مردمانی که بیان اینجا لوازم یا چیزایی که دارن به فروش برسونن. قیمت‌های خوبی هم داره. حالا درسته آنچنان زیاد ویترین خاصی نداره، غرفه است دیگه، ولی جای باصفا و باحالیه. گفتم براتون ویدیوشو اینجا بذارم ببینید، شاید دوست داشته باشید. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. چون توی قسمت یک این دریاچه ما زیاد نتونستیم از خود دریاچهش فیلم برداری کنیم. یکی از دوستانمون خیلی انتقاد داشت، گفتش که حتما از دریاچهش هم فیلم بگیریم. گفتیم حتما. اینم از دریاچه زیبای لاهیجان، خیلی هم جای قشنگ و صفاییه. به نظر من تجربه یه بار اومدنش هست، نه یه بار چند بار، چون واقعا جای خیلی باصفاییه. دلیل اینکه ما صبح نتونستیم براتون فیلم بگیریم به خاطر این بود که هم مردم زیاد نبودن، هم خود هوا گرمتر بود. حالا درسته دیگه آخرای تابستون یعنی به فصل پاییز نزدیک شدیم، ولی خب الان شب خیلی مناسب تره چون مردم بیشتر شبا میان به این دریاچه و قدم میزنن.
بچه‌ها دوستای زیادی داخل کامنت بهم گفته بودن که از بام سبز لاهیجانم براتون فیلمبرداری بکنم. مثل اینکه 1 ساعت تا دریاچه راه. در ویدیو بعدی اگه امکانش باشه و ما تایم داشته باشیم حتما از اون بام سبزش هم براتون فیلمبرداری میکنیم. حتی یه سری هم اومده گفته بودن واسه کلوچه‌های لاهیجان که واقعا هم معروفه. گفتم از کلوچه‌های لاهیجان هم اگه بشه یه حالتی یه جایی هستش خیلی از اهالی همین مردم دارن کلوچه درست میکنن. اگه باشه دوست داشته باشید داخل کامنت ها برام بنویسید که حتما یه ویدیو هم از اونجا تهیه بکنم براتون. ما باز به این شهر میایم، تموم نمیشه این شهر، حالا در چند ماه دیگه در فصل زمستون بازم میایم. حالا بخوایم پارتای بعدی رو بیایم به احتمال خیلی زیاد بام سبز و همین غرفه‌هایی که واسه کلوچه درست میکنن اگه دوست داشته باشید براتون اون ویدیوهاشو میگم. حالا داخل کامنت ها اگه جاهای زیباتری شهر لاهیجان داره و شما دوست دارید ببینید و برای من داخل کامنت بنویسید. Don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. We're soaring on top of the بچه ها سمت راستمون یه بازارچه است. فکر کنم بیشتر بازارچه صنایع دستی باشه واسه گیلیم. کار دست خیلی جای قشنگه. اگه اومدید حتما به اینجا بیایید، خیلی باصفاست. بچه ها واقعا ممنون میشم اگه به دوستای آشناهاتون بگید که پیج من رو داشته باشن، دنبال کنن. خیلی خوشحال میشم بتونیم این کامیونیتی رو بزرگتر بکنیم، همه جای ایران بتونیم بریم. البته بستگی به دید شما داره، بستگی به حمایت شما داره از من. اگر ویدیوم واقعا خوشتون میاد حتما این کار رو بکنید تا بتونیم کل ایران زیبا رو هم به ایرانیای عزیزمون و به کسایی که خارج از ایران هستن و ایرانی زبون نیستن بهشون نشون بدیم. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. خب دوستای عزیزم، امیدوارم که ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما دکمه لایک رو بزنید، از من حمایت بکنید، پیج من رو به دوستاتون حتما معرفی بکنید، سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید.